This is Foodie Street One. You will see in this video the best breakfast in the morning right now, and I am so hungry. I work today here and I pay money with my work. برای درست کردن یه شونه تخم مرغ املت، یه دونه رب، چقدر رب ریختین؟ یه دونه قوطی. یه قوطی رب. بعد یه فقط هم بزنم. بعد نمک و فلفل و سرجانشو بریزی، هم بده یه جوشی بخوری. از سوسیس تخم مرغ چجوری درست می‌کنی؟ سوسیس رو سرخ می‌کنی. همین مواد می‌ریزی روش. مواد املت رو خالی می‌کنی. الان یه شونه رو خالی می‌کنی؟ من شونه رو خالی کنم. اگه اشکال نست. اول کافه کار کرد. Oh my god, this is a hard work, man. تمرین همه سیاه میشه. دوست نداری؟ نه اصلا صورتشون هم بگید موبیل زدیم به اینجوری داری میکنیم یه چای پنگ چایی هم دوتا بسید سه تا اینجا بذار سه تا اینجا بذار سه تا اینجا بذار سه تا اینجا بذار این بالا خانوم آره آره دیگه omelet sausage میشه تندوری. cheese omelet and kebab omelet. Korean kebab, famous kebab. از آقا مصطفی ما بگیم من بسیاری نداره